من کوروش شاه جهان، شاه ایران، شاه دادگر، شاه بابل، شاه سومر و آچر، شاه چهار گوشه جهان، پسر کمبوجیه، شاه انشان، نوه کوروش شاه بزرگ. ای جان و ای جان من، ای عشق جاویدان من، نامت تنین انداز شد ایران من، ایران من. تاریخ از روز ازل شعری که میخواند تویی، آن سوی برد و باخت ها نامی که میماند تویی. ایران با تو هم پیمان شدم زیباست، عشق تو در سینه پا برجاست، با تو فردا شکل رویا. ایران ای صدای سرخ آزادی، عاشقی را یاد ما داری، با تو هستم در غم و شادی. من کوروش از مزدا خواهانم که مرا در راه اجرای تعهداتی که نسبت به ملت‌های ایران، بابل و ملل چهار جانب جهان بر عهده گرفته‌ام موفق گردانم. پروردگارا ایران را به تو می‌سپاریم، به تو می‌سپاریم. باید که در هیاهو گل کرد چون سیاوش، ققنوس میتوان شد در شعله های آتش، در پیچ و تاب طوفان دریای سربلندیم، از موجها بپرسید با صخره چند چندیم. بعد از 1001 شب با همتی دوباره در صحنه میدرخشیم با 11 ستاره. ایران با تو هم پیمان شدن زیباست، عشق تو در سینه پا برجاست، با تو فردا شکل یک